یه روز دیگه و باز یه مشکل تو سرسیلند یه موتور دیگه. کمپرس میزد داخل آب این موتور. ببینیم با هم دیگه. جانم. خب همینطور که دیدین کمپرس داشت. ما شالوله پمبادو باز کردیم. از پمباد نبود، یعنی ایراد. سرسیلند پمباد ایراد نداشت. داریم سرسیلنداشو باز میکنیم ببینیم باز مشکل چیه. همونطور که قبلا گفتم این چون واشراش فلزیه به این راحتی ها واشر نمیزنه و احتمالا باز مشکل توی بوش ها یا ممکنه سرسیلند ترک داشته باشه. حالا میریم جلو ببینیم چیه قضیهش. خب باز کردیم سرسیلندا رو و متاسفانه با اینکه همینطور که میبینیم این کف سیلند تمیزه، این نشون میده که مثلا چند ماه نهایتا باز شده و من پرسیدم گفتن که آوردن پایین و پایین تعمیر کردن. اما متاسفانه الان یه قسمتیه که به عنوان مثلا خوبشه، یعنی خوب که متوسطه. الان ببینین این روی صفر و اینم روی بوش میبینین که کلن 4 صدم فشار داره، یعنی بوش بالاتره. حالا بریم یه جای دیگه. اجازه بدین یک جا به جایی صورت بدیم. خب این صفر روی سیلند و جالب اینجایه که این قسمت بوش از سیلند پایین تره، یعنی 4 صدم هم بوش رفته پایین. ببینین این الان روی بوش من صفر کنم، واقعا این یکی واقعا عجیبه که این 2 صدم 3 صدم هم سیلند تازه بالاتر از بوشه. خب قطعا اینطوری دیگه جواب نمیده. این بوشام که خشکه، پشتشون ایویکو قدیم موتور. همینطور که میدونین ما ایویکو کار میکنیم. دوستان یه گروه کوچیک تلگرامی هم داریم که خوشحال میشم بیاین به ما بپیوندین اونجا. مثل همیشه حمایت هم فراموش نشه، لایک و کامنت بذارین برای ما. حالا چه باید کرد؟ این بوشا قبلا هم گفتم چون پشتشون خشکه و مثلا ما داریم بوشایی که زیرشون لاتون میخوره، میتونیم همه رو در بیاریم اندازه بزنیم، لاتون بذاریم براش و تنظیم کنیم به شرطی که بوشا یک دست باشن. ببینین این طرف بوش الان 2 صدم پایینه، ولی مثلا این قسمت بوش ممکنه 5-6 صدم بالاتر باشه که این مشکلی که به وجود میاد بوش یک دست پایین نیست، سیلند دچار نشست شده زیر بوش. اگه مثلا بوش الان هیچ فشار نداشت، صفر بود با سیلند بوشو، حالا بوش آبی بود یا خشک بود مثل اینا، میشد در بیاری یه لاتون بذاری زیرش 10 صدم ببندی بره، بعد یک دست باشه. اینجای بوش خب الان این 10 صدمه، اندازه بزنیم. دستم میگه که 10 صدم رو داره اینجا. بله ببینین اینجای بوش سر اندازه است، ولی اونور الان خب اینور 4 صدم فشار بوش. الان که این مشکله، خب بوش یک دست نیست. من الان یه لاتون درسته میشه مسی گذاشت، خودش یه قسمت بیشتر پرس بشه یه قسمت کمتر بشه، همه اینا رو میدونم، ولی دقیق در نمیاد و ممکنه خب بوش یه قسمتش فشار بیشتر بیاد یه قسمت کمتر فشار بیاد بهش و به مشکل بخوره. الان کار اصولی اینه که بازم این موتور بیاد پایین و پشت بوشا درست بشه، یه کف تراشی بشه از سیلند، پشت بوشا درست بشه و ببندیم و بره. این سوپاپ چرا خورده سر این
پیستون باید ببینیم، احتمالا سوپاپش بالا گرفتن قبلا ولی یه دونه است. حالا ما مشورت میکنیم با خودشون ببینیم تصمیمشون چیه. اگه بخوان خب بوشا رو میکشیم بیرون، یه لاتون 500 میذاریم، تراشکار میاد اندازه میزنه نگاه میکنه و میزنیم جا. اگرم نه که خب موتوری که 5-6 ماه پیش تعمیر شده باید دوباره زحمت بکشیم و بیاریمش پایین. بریم سرسیلن داشتم ببینم چیه داستان. خانه چند بود؟ خانه 5. خانه 5 اینه ولی سوپاپ بالا نیست، ممکنه فیلر صف کرده باشه. یه مقدار البته نسبت به سوپاپای دیگه بالا است ولی استانداردش نه، نسبت به استاندارد خودش بالا نیست. احتمال داره فیلر صف کرده بوده به خاطر همین خورده سر سوپاپ. بریم ببینیم تصمیمشون چیه و اگه شد بازش کنیم. خب همینطور که میبینین دیگه تصمیم گرفتیم بیاریم پایین موتور رو و درست کنیم. دلایلی که بوشا میکشه پایین میتونه خود کلن ضعف سیلند و طراحی باشه، مثلا نشیمنگاه‌های بوشا کوچیک باشه یا پایین باشه. مثلا توی مدل‌های قدیمی این مدل‌های قدیمی این لبه‌های بوش یه مقدار نازکتر بودن، مثلا روی 330 اون ضعف داشت. توی اینا یه مقدار خب بهتر کردن ولی بازم همچنان ایراد هست. گرم کردن میتونه گرم کردن میتونه و داغ کردن سیلند میتونه باعث رفتن پایین بوشا بشه. دلایل دیگه میتونی مثلا اگه پیچ‌های سرسیلند رو بیش از اندازه سفت کنی که این مورد همین مشکل رو داشت میتونه باعث بشه، و این که اصلا اشتباه تراشکار باشه، به جای مثلا 10 صدم بیاد 5 صدم 6 صدم بگیره و به مشکل بخوره. بریم بازش کنیم و بریم تراشکاری ببینیم. چرا میل سوپاپی مثل این مدل که اینجوریه آمار خرابیش انقدر کمه و استکان تایپتایی که قلتگ ندارن تقریبا عملا خیلی کم آمار خرابی تقریبا ندارن؟ چرا اینا خراب نمیشن؟ علت اینه که اینجا ما یه استخر روغنی داریم که اندازه تقریبا الان این دریچه رو باز کردم 2 لیتر روغن فقط از اینجا اومد. تقریبا تا اینجاهای میل سوپاپ داخل روغنه، استخر روغنه. حالا چرا این جدیدن این کار رو نمی کنن و میل سوپاپا دیگه روغن تو استخر روغن نمیذارن؟ علتش اینه که خب 2-3 لیتر روغن اینجا حروم میشه و وقتی که روغن رو تعویض میکنی دیگه اون روغن خالی نمیشه. داخل استکانیام میبینی فقط 2 لیتر روغن داخل اینا. ما موتور رو میاریم پایین تقریبا 6 لیتر اضافه تر از تعویض روغن زمانی که فیلتر رو تعویض میکنیم میریزیم داخل این موتور، فقط به خاطر همین استکانیا، میل سوپاپ، لوله‌های روغن، سرد کن، اینا جاییه که روغن میمونه توش. ولی به نظرم ارزش داشت اگر حتی این جدیدا رو این بلا رو سرش بیارن و توی یه استخر روغن میل سوپاپو بذارن، واقعا ارزش داره. بگیریم این فولی سر میلنگ رو دوستان پرسیده بودن که آقا چجوری با فولکش چرا انقدر سخت در میاد. الان میبندم ببینیم با یه فنر ماشین راحت میشه درش آورد. خب این فنر ماشین رو میبینین 2 سانتیه. این مهره رو باز کردم ولی ببینین باید به سمت میلنگ اینجوری آزاد باشه که اگه فشار این فنر بیفته رو مهره و رزوهش رو خراب میکنه. اینو میبندیم چون خیلی بد با سرعت در میاد میپره بیرون، پرت نشه، این مهره نگه داره. خیلی راحت با یه باکس این راحت در میاد. اگه درم نمیومد 2 تا چکش میزدیم این ارتعاش فنر باعث میشد که باز شه خیلی راحت. این چون قیفیه این فولی خیلی سخت در میاد.
باز کنم ببینین هیچ خاری هم نداره تو مدل‌های جدید. چون کله قندی داخل این توی مدل‌های قدیمی سخت‌ترم در میاد، چون یه پله تو این الان یه پله داره، این پله و این ته این کار گیر میکنه، ولی تو مدل‌های قدیمی 330 یک دست کامل گیر میکرد. ببینین اینجا و اینجا توی کله قندی میمونه، راحت تر در میاد از قدیمی ها. خب مورد خاص دیگه این نداره موتور دیگه، فقط غیر از این که انقدر پیچ اشتباه بسته بودن که انقدر پیچ هرس کرده بودن و عجیب غریب. یه چیز عجیب دیگه هم من اولین بار میبینم که رنگ خانه 2 بشکنه. یعنی حالا پیستوناش خراب هست تموم شده، آره قبول، ولی رنگ خانه 2 شکسته. ممکنه موقع جا زدن شکسته باشن، چون واقعا طبیعی نیست رنگ 2 من شخصا تا حالا ندیدم بشکنه. حتی هر چقدر پیستون خراب باشه نباید میشکست. و اینکه دوستان مثل همیشه موفق باشین. ممنون که ما رو دنبال میکنین.